در موج برنامه اطلاعاتی خبر. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان خواست میانی آنهایی که با پول دولت سر و کار دارند زنان بیشتر باشند. چرا مردم نسبت به زنان از کووید تیزتر میمیرند؟ پروکراتوری ولایت سوغد به بنای نو میکوشد. قرقیزستان حفظ مرزش با تاجیکستان را تحکیم میبخشد. طالبان میخواهند کنستیتوسی افغانستان را تغییر دهند. با شرح این و دیگر خبر و رویدادها با شما هستم مرتبه رحمان و سلام. فعلا در نظام وزارت مالیه تاجیکستان 1453 کارمند فعالیت داشته، از آنها همگی 329 نفر یا 23% زنان و بانوان می باشند. رئیس جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میگویند این تعداد زنان میان کارمندان بخش مالیه کافی نیست. او تاکید نمود که اداره با ثمر ذخیره‌های انسانی عامل مهم تامین رشد همه ساحه‌ها به حساب می‌رود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان راهبریت وزارت مالیه را موظف نمود که برای اصلاح این کمبودی‌ها چاره‌جویی کنند. گله رئیس جمهور از کمبودی زنان میان کارمندان بخش مالیه در حالی است که قبلا نیز علاقه زیادی خود را به حضور زنان در مقام‌های دولتی و حضور مؤثر آنها در جامعه بیان داشته بود. از جمله در یک سخنرانی تاکید شده بود که آنها در قیاس با مردان از اعمال کورپسیونی پرهیز می‌کنند و در کار خود صداقت دارند. پزشک آلرژولوژ ایمونولوژ ولادیمیر بالیبوک اظهار داشت که مردان در قیاس به زنان به بیماری کووید 19 تیزتر تن می‌دهند. در این باره او در مصاحبه با آژانس اورا نقطه رو سخن گفت. با گفته او هورمون‌های زنانه و مردانه به حاصل کردن مسئولیت هر خیل تاثیر می‌کنند. بالیبوک قید نمود که سیستم مسئولیت زنان تا خود ویروس می‌رسد وارد شوی آنتیلاتی و به حجره‌های سرایت شده آسان‌تر است. این چیز خصوصیتی برعکس هم دارد. زنها بیشتر به بیماری‌های اوتوایمونی گرفتار می‌شوند، یعنی وقتی آنتیتال‌ها به حجره‌های بدن هجوم می‌کنند. افزود پزشک. پیشتر بالیبوک اظهار داشت که مسئولیت از کووید 19 تا 8 ماه انسان را از سرایت شوی محافظت می‌کند. رئیس ولایت سوغد رجب احمدزاده و رئیس شهر خوجند فردوس شریف زاده اخیراً در شهر خوجند با جریان کارهای ساختمانی بنای نو مأموری پروکراتوری ولایت سوغد در میکرانوی 34 محله نوبهار شهر خوجند آشنا شدند. اطلاع داده از دفتر مطبوعاتی مقامات ولایت سوغد. اطلاع داده شد که ساختمان بنای نو پروکراتوری ولایت سوغد قریب به انجام رسیده است و حالا کارهای پردازی با سرعت ادامه دارد. منبع قید کرد که طرح بنا مؤثر بوده یکی از انشاءات خوش‌طرح زمانوی در شهر خوجند می باشد. رئیس ولایت سوغد رجب احمدزاده گفت که در قلمرو ولایت بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بیش از 6500 انشاءات تعییناتشان گوناگون ساخته به استفاده داده می شود. گفته شده است که به مسئولین دخلدار برای برطرف نمودن انشاءات غیر قانونی حدود بنای بنیاد شده ایستاده و کبودیزارکنی اطرافی آن دستور سپارش‌ها داده شد. خدمات سرحدبانی قرقیزستان در پس منظر بد شدن اوضاع افغانستان در صورت شدت گرفتن وضع در مرز نقشه چاره‌بینی‌ها را تهیه کرده است. خبر می‌دهد مرکز مطبوعاتی خدمات سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان. این نهاد میگوید وضعیت در مناطق هم‌مرز با تاجیکستان، ازبکستان و ترکمنستان را با دقت پیگیری می‌کند. کمیته دولتی امنیت ملی همکاری را با نمایندگان سرحدی دولت‌های همسایه عاید به تبادل اطلاعاتی مورد توجه طرفین تقویت بخشید. همچنین نقشه عمل‌های مشترک نیز تهیه و مکانیزم همکاری در صورت شدت یافتن وضع در سرحدی دولتی تهیه شده است. در صورت شدت یافتن وضع در سرحدی دولتی تهیه شده است، گفت نماینده مرکزی مطبوعات. تبریک تاکید شده است با مقصد تامین امنیت در قطعه‌های مرزی قرقیزستان، تاجیکستان و قرقیزستان و ازبکستان در سرحدی دولتی پست‌های موقتی تأسیس داده شدند. خدمات سرحدی در یکجایی با دیگر ساختارهای قدرتی نقشه اکتشافی و عمل‌های جستجویی را انجام می‌دهند. در همین حال کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان معلومات شبکه‌های اجتماعی درباره ورود پناهندگان افغان به جمهوری را رد کرد. منبع افزوده که خبر درباره وارد شدن گریزه‌های افغان به کشور یگان اساس ندارد.
مقامات طالبان اعلام کردند که نقشه دارند سرقانونی افغانستان را اصلاح کنند. با گفته طالبان قبل از قبول مجموعه قانون‌های نو وضع را در کشور به تنظیم درآوردن نیازهای مردم را قانع کرده خالگی سیاسی را باید رفع نمود. همچنین نمایندگان طالبان در مصاحبه با رسانه‌ها قید کردند که مسئله حکومت افغانستان به زودی حل خواهد شد. یک منبع اسوسییتد پرس گفته است که طالبان تا 31 آگوست درباره حکومت تصمیم نخواهند گرفت. این مقامدار افغان که از بردن نامش خودداری کرد گفت که این شرط‌ها هنگام مذاکرات با نمایندگان ایالات متحده آمریکا در کابل گذاشته شده بودند. سامیان عزیز، همینجا رسیدیم به فرجام برنامه اطلاعاتی خبر. تا برنامه‌های دیگر تنسیت و پیروز باشید. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.